ای خداوند کریمی کارساز، بندگان را مهربان و چاره ساز. چاره کاری منی بیچاره کن، یک نظر بر بنده آواره کن. گشتم رسوا از این شرمندگی، شرم دارم ندارم بندگی. بنده غافل به درگاه آمده، مجرم و عاصی در شاه آمده. رفت عمرم از پی نفس و هوا، شد تباه حالم خدایا رهنما. ره بالمایم صراط المستقیم، تا نگردد پیروی دیوی لعین. گر نباشی دستگیرم ای خدا، میبرد شیطان مرا دامی بلا. ای خدا حافظ ایمانم تویی، از شر شیطان نگهبانم تویی. غیر درگاهت ندارم پشتبان، ای خداوندی کریم و مهربان. جمله مؤمنین را خدایا کن نظر، رحم داری بر یتیم و بی پدر. عاجز و مسکین و محتاج و گدا، در فغان گویان هر دم ای خدا. جمله رو بر درگهت آورده اند، چون که عاجز و حقیر و بنده اند. آن که دارد کبر و عجب و فخر و کین، گشته است او پیروی دیوی لعین. لطف کن بر بندگانت ای خدا، ما گنهکاریم و تو غمخوار ما. رحم کن بر حال زاری بندگان، ای خداوندی رحیم و غیب دان. گر نباشد لطف و احسانت به ما، جمله می باشم گرفتاری بلا. از هجوم حرص و نفس و شهوتم، صد دریغا دایما در غفلتم. می خورم افسوس و درگاهی احد، از دلی ناپاک گناهی بی عدد. رو به درگاهی تو آوردم کنون، گرچه باشم شیخ و شابوز و فنون. از اجل راهی گریز نیست و بس، من ندیدم از اجل بگریخت کس. ای دریغا از گناهی به شمار، کرده ایم بر جان خود جبر اختیار. ما به جانی خود ستم خود کرده ایم، زین سبب نزد خدا شرمنده ایم. خاری عاجز و مسکین و حقیر، رو به تو آورده است دستش بگیر. گرچه باشم پر گناه در جهان، لطف و احسانی تو دارم پشتبان. این مناجاتم قبول گردد اگر، بندگانت را نگه دار از سقر. بندگانت را نگه دار از سقر.